بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. معجزات شگفت انگیز در آیت الکرسی که آیه 255 سوره بقره هست و این آیه پر از معجزات بزرگ هست که امروز روی این معجزات انشالله صحبت میکنیم. اولین بحث این که در کل آیت الکرسی از 9 جمله تشکیل شده. این اولین جمله هست، دوم، سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم، هشتم، نهم. در کل آیت الکرسی از 9 جمله تشکیل شده که ما در اعدادم از عدد 1 داریم الا عدد 9. تمام اعداد از عدد 1 تا عدد 9 در کل هست. یعنی شما بیشتر از عدد 9 دیگه عدد ندارین. تمام اعداد دیگه متشکل از امی اعداد 1 الا 9 هست که هم از 1 الا 9 یعنی در کل 9 جمله دارد. حالا چه هست؟ حالا اولین کلمه ای که استفاده شده کلمه الله هست. الله. آخرین کلمه ای که استفاده شده کلمه عظیم هست، یعنی الله العظیم، الله متعال، الله همان بزرگ. حالا در جمله اول دقیقاً وقتی که شما به این شکل بچینین ساختارش را، جمله پنجم تنها میمونه و 4 جمله مقابل 4 جمله دیگه قرار میگیره. یعنی جمله اول در حقیقت مقابل جمله نهم قرار میگیره. وقتی جمله اول مقابل جمله نهم قرار میگیره یعنی چی؟ یعنی الله لا اله الا هو الحی القیوم. الله. این قسمت میشه بحث توحید یا یگانگی الله متعال. این دو صفت است، صفت حی و صفت قیوم. حی و قیوم همون دو صفتی هست که یعنی همیشه زنده و همیشه قایم دارنده هست. پس دو دانه صفت دیگی که الله متعال، اسمای بزرگ الله متعال هست، الله لا اله الا هو الحی القیوم، الله هو العلی العظیم. و این الله به تمام این جملات در حقیقت ربط میگیره. یعنی با هر جمله‌ای که شما میخوانین کلمه الله رو میتونین در اولش استفاده بکنین. پس اینجا دو صفت حی و قیوم شد. اینجا هم در جمله نهم 2 اسم و 2 صفت بزرگ دیگه الله متعال که همان علی یعنی بلند مرتبه و اعلا و عظیم الله بزرگ هست. آنی که بلند مرتبه هست حی است، آنی که عظیم هست قیوم هست. جمله اول در کل جمله توحید هست و بخش صفات بزرگ الهی که صفات حی و قیوم هست و به همین دلیل هست که شما وقتی سوره بقره آیت الکرسیش را میخونین در مقابل تمام مشکلات و در مقابل تمام سختی ها میتونین به بزرگی عمل بکنین و از اونها بیرون شوین. چرا مشکلات را شما میتونین حل بکنین؟ چون شما این صفات را که 4 بس 2 صفت و 2 اسم اینجا گفته شده شما یاد میکنین و با اینها شما میتونین عظمت ها را بیشتر و بیشتر به سمت خود جذب بکنین. پس جمله اول در کل جمله توحید شد که با جمله نهم ربط میگیره و شما زمانی که جمله اول یعنی 1 جمع 9 بکنین، 1 جمع 9 مساوی به 10 میشه. 10 را 1 جمع 0 مساوی میشه به 1. پس در جمله اول همان 1 یا وحدانیت را شما میتونین کشف بکنین که وحدانیت الله متعال هست. لا تأخذه سنة ولا نوم. الله لا تأخذه سنة ولا نوم. الله را هیچ سنه یعنی پینکی ولا نوم و هیچ خستگی نمیگیرد. جمله دوم مقابل جمله هشتم قرار میگیره. چرا؟ چون جمله هشتم از ترتیب آخر جمله دوم هست یا از اول جمله دوم هست. جمله دوم از اول، جمله دوم از اخیر
مقابل هم قرار میگیرن. لا تأخذه سنة، یعنی او را هیچ پینکی نمیگیرد و خواب هم نمیگیرد. ولا یعد حفظهما، چون خستگی حفظ و نگهداری آسمان ها و مثل یک کسی که شما فکر بکنین گارد امنیتی هست و یا کسی که یک چیزی را روی دست خود نگهداری بکنه، وقتی نگهداری بکنه روی دست طبعا خسته میشه و به اثر خستگی او را پینکی میگیره یا خوابش میگیره. اما الله متعال ولا یعد حفظهما، حفظ کردن آسمان ها و این همه کائنات و انسان ها الله متعال را هرگز و هرگز خسته نمی کنه و او را هیچ پینکی و خوابی هم نمیگیره. پس این شد که صفت سنه و صفت نوم در الله متعال نیست، مربوط بندگان میشه و صفت خستگی هم در الله متعال دیده نمیشه. ببینید جمله دوم از اول چقدر قشنگ مقابل جمله دوم از آخر واقعا قرار میگیره و این عظمتی است که الله متعال در این آیه در حقیقت نهفته است. و شما زمانی که دو جمع بکنین دو را با این که جمله هشتم هست مساوی 10 میشه، 1 جمع 0 مساوی 1 که باز هم امور توحید یا وحدانیت است، مثل که در جمله اول و نهم یه مسئله تکرار شده بود. الله له ما فی السماوات و ما فی الارض، الله همان ذاتی هست که برای ازوست آسمان ها و زمین. حالا در جمله سوم الله متعال از ملکیت آسمان ها و زمین حرف میزند که برای الله هست ملکیت آسمان ها و زمین. و بعد در جمله هفتم متعاقبش میگه الله وسع کرسیه السماوات و الارض، الله هست که کرسی او وسعتش به اندازه آسمان ها و زمین هست. چقدر قشنگ این دو جمله مقابل هم قرار میگیره که اینجا هم آسمان ها و زمین و اینجا هم آسمان ها و زمین، اینجا ملکیت آسمان ها و زمین، اینجا هم وسعت کرسی الله متعال که تمام آسمان ها و زمین را در حقیقت پوشانده. که شما بیاین جمله سوم از اول و این جمله سوم از آخر هست، جمله سوم از آخر، جمله سوم از اول. از اول جمله هفتم، جمله سوم 3 با 7، زمانی که شما 3 را با 7 جمع بکنید مساوی به 10، 1 با 0 مساوی به 1، باز هم همان بحث وحدانیت الله متعال. حالا بحث جالب اینجا ای هست که وسعت یا وسیع کرسیه سماوات و الارض، سماواتی و الارض، اینجا هم آسمان ها، اینجا هم آسمان ها، اینجا هم زمین، اینجا هم زمین، اینجا وسعت، اینجا ملکیت. دو دانه بحث، یکی اینجا بحث ملکیت هست، ملکیت که ما باید بدانیم که بحث ملکیت یعنی ملکیت دست الله متعال هست و از اینکه اینجا بحث توحید بود، اینجا بحث صفت حی و قیوم بود، اینجا هم ملکیت، اینجا هم وسعت را الله متعال بحث میکنه که کرسی الله متعال چقدر وسیع و بزرگ است. سبحان الله، این چقدر کنار هم زیبا میشه چیدمان کرد. میریم جمله چهارم. در جمله چهارم هم شما میتونین ببینید که الله من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. بحث شفاعت، چه کسی میتونه شفاعت بکنه در نزد الله متعال مگر بر اراده او، مگر بر اجازه او؟ هیچکی. پس شفاعت زمانی هست که شما تصور بکنین در روز قیامت شما یک گناهانی که مرتکب شدین قرار هست شما را بگیرن و به طرف جهنم بفرستن، یک کسی میاد شما را شفاعت میکنه. مثل که اینجا یک جرمی انجام میچین در زمین و یک کیمیایی که مقامش بلندتر باشه و شما را شفاعت میکنه و نمیگذاره که شما ضرر ببینین یا هم مجازات بشین. این بحث شفاعت. ولی شفاعت با چی میشه؟ با اجازه الله متعال که مقصود پیامبران و ملائک هست. حالا ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء. الله را احاطه نمی کند چیزی از علمش مگر آنچه بخواهد. این خیلی مهم هست. یعنی علم الله متعال به حدی عظیم و بزرگ هست که هیچی نمیتونه
احاطه بکنه علم الله متعال را و هیچی نمیتونه از احاطه علم الله متعال خارج شود. تمام شفاعت ها در احاطه علم الله متعال هست. تمام شفاعت ها در احاطه اجازه و اراده الله متعال هست و هیچ انسانی خارج از این احاطه و خارج از این اراده کاری انجام داده نمیتونه. ایرا ما باید مطمئن باشیم که تنها شفاعت نزد الله متعال هست و همان گونه علم الله متعال چنانی بزرگ است که هیچ علمی به اندازه آن بزرگ نیست. وقتی شما جمله چهارم از اول را مقابل جمله چهارم از اخیر قرار میتین، در حقیقت جمله چهارم مقابل جمله ششم 4 با 6 میشه 10 که عدد 10 خودش عدد امان یک یا وحدانیت است. پس ما از اینجا عدد وحدانیت را هم به دست آوردیم و به این مطمئن شدیم که نقش این سوره در زندگی ما که سوره بقره هست خیلی عالی هست و خصوصا این آیه که میتونه واقعا بالای ما تأثیر گذار باشه. وقتی شما این آیه را میخوانین، اول ای که به توحید میرسین، دوم ای که شما هیچگاه به خستگی و خواب نمیرین، یعنی خستگی شما را احاطه نمیکنه و شما ملکیت را پی میبرین و وسعت آسمان ها و زمین را میتونین پی ببرین و این که شفاعت کننده ای شما را شفاعت میکنه باعث میشه که سحر و جادو و اینها را از سر شما دور بکنه. این خیلی زیبا هست. حالا مهمترین بخش که همانو بخش وسطی هست، بخش وسطی همانو بخش پنجم یا جمله پنجم هست که این جمله از اول میشه جمله پنجم و از آخرم میشه جمله پنجم. پنجمین جمله که در این آیه به کار رفته جمله علم هست، یعنی یعلم، جمله دانایی الله متعال هست. دانایی او چنان بزرگ و با عظمت هست و علم او چنانی هست که همه کائنات و جهان هستی را در حقیقت فرا گرفته و علم الله متعال همون علم عظیم و بزرگی هست که هیچ کسی به اندازه ذره از علم او چیزی را پنهان کرده نمیتونه و علم اوست، دانایی اوست که میتواند توسط دانایی تقدیر را بنویسه. ولی این دانایی ما بین ایدیهم هم هست، آنچه پیش روی شما هست و ما خلف هم و آنچه پشت سر، یعنی نه تنها این علم آشکار بلکه بر پنهان ها هم علم داره، نه تنها این علم به حال بلکه به آینده هم علم داره، نه تنها این علم وسعتش حال و آینده را در بر گرفته بلکه گذشته را هم این علم در حقیقت در بر میگیره. پس میشه که آنچه را که پیش روی و آنچه پشت سر است تمامش را میدونه. این جمله میشه همون جمله مرکزی، جمله مرکزی که جمله پنجم هست و تمام جملات دیگر دور این محور و دور این مرکز که همانا 5 هست میچرخند که دانایی الله متعال هست که با دانایی خود شفاعت اجازه میشه، با دانایی ملکیت، با دانایی میتونه حفاظت بکنه و اینجا که حفاظت میکنه شما را وقتی این آیه را میخونین و با دانایی توحید الله متعال هم پابرجا هست. این بود شمعه و گوشه ای از اعجاز این آیت الکرسی که الله متعال برای ما بیان کرد. میریم بخش دوم اعجاز را با همدیگه تماشا میکنیم. در ادامه بحث آیت الکرسی میریم یک تعداد اعجاز دیگه آیت الکرسی را میبینیم و روش حرف میزنیم. اولی که قبلا خواندیم که 5 میمونه که اون جمله وسطی بود و این 4 جمله این طرف و 4 جمله این طرف در کل عدد 1 را تشکیل میشن که گفتیم اینا رو جمع بکنین 4 4 و 5 9 میشه که همون 9 جمله بود در کل که ما داشتیم و اینا اگر 10 باشن که از 10 ما 1 را به دست آوردیم جمعاً تمام بشه میشه 10 4 40 40 با 5 45 که شما از عدد 1 تا عدد 9 هم جمع بکنین اما عدد 45 را برای شما
تشکیل میشه. گفتم اینم براتون یادآوری بکنم. و دیگه ای که 4 جهت ما با وحدانیت پوشانیده شده. اگر ما یک نقطه باشیم 4 جهت ما در کل با وحدانیت پوشانیده شده که الله متعال هست همانا. خب بحث بعدی که میخوام اینجا روش بیشتر بپردازیم همانا بحث این هست که ما رفتیم روی حروف، گرچه یک تحقیق بسیار جامع و جذاب هست. ببینید یک چیزی که بسیار جالب هست این است که شما اگر تمام حروفی که در ای آیه یعنی آیة الکرسی به کار رفته تمام حروف را بیاین بنویسین، همانو 1 2 3 4 5 که حرف خا هست به کار رفته، حرف دال هست، زال، را، سین، شین، حرف صاد، زاد، حرف تا. اینا رو تمام شما حساب بکنید، تمام حروفی که در ای به کار رفته بسیار به یک عدد جالب میرسین که حالا میبینیم 17 18 19 20 21 22 و بالاخره عدد ها هست که 23. شما میفهمین که ای در کل 23 حرف به کار رفته که همونو عمر نبی صلی الله علیه و سلم در نبوت 23 سال هست. یعنی 23 سال نبوت پیامبر صلی الله علیه و سلم زمان میگیره و در 23 سال قرآن بر ما نازل میشه، در 23 سال قرآن تکمیل میشه، وحی تکمیل میشه که تمام این رمز و راز ها میبینین در حقیقت در 23 حرف گنجانیده شده که حروف در ای بالاخره به کار رفته و برای من شخصا خیلی جالب بود که چطور 23 حرف در ای به کار رفته. دیگه بحثی که خیلی برای من جالب بود ای است که ببینین در کل 23 حرف اگر ما تقسیم بندی بکنیم که جمله یک از جملات ما بود من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه، یک جمله دیگه ما یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. این دو تا جمله که جمله شفاعت هست که هیچ کسی شفاعت کرده نمیتونه مگر به اجازه او، مگر به اذن او، و یکی جمله علم که یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. این دو جمله هم در حقیقت از 23 حرف هر کدام این جملات تشکیل شده که این جمله هم از 23 حرف تشکیل شده و این جمله هم از 23 حرف در حقیقت تشکیل شده که همون 23 کروموزومی هست که در بدن ما هست. 23 کروموزوم، ما کروموزوم های X داریم، 23 کروموزوم X داریم و 23 کروموزوم هم کروموزوم Y داریم از لحاظ طبیعی که مثلا اینجا یادآوری شده. بحث بعدی هم این هست که له ما فی السماوات و ما فی الارض ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء. در کل اینا که شد و بحث جالب این هست که شما اگر بسم الله الرحمن الرحیم را برین مطالعه بکنین میبینین که بسم الله الرحمن الرحیم ما در کل 19 حرف داره. یعنی بسم الله الرحمن الرحیم از 19 حرف تشکیل شده و سوره فاتحه هم که عدد 19 یعنی 19 حرف بسم الله الرحمن الرحیم در کل در خود داره و وسیع کرسی و سماوات و الارض این جمله در حقیقت از 19 حرف تشکیل شده که بسم الله الرحمن الرحیم وسعت کرسی الله متعال همانا آسمان ها و زمین را در بر گرفته. اگر اینجا برین شما لا اله الا هو، الله لا اله الا هو و هو العلی العظیم، هر دوش از 14 حرف تشکیل شده. 14 حرف این و 14 حرف هم این که این 14 حرف در حقیقت همان 14 هایی هست که ما داریم 14 سجده قرآن که ما در کل داریم، در کل 14 حروف مقطعات و مسائل دیگه که هست. اما جالب اینجا هست که اولین جمله و آخرین جمله و 2 تا جمله وسط اینا تعداد حروفشان با همدیگه مساوی هست که 2 تا جمله از 23 حرف و 2 تا جمله اول و آخر هم در حقیقت از 14 حرف تشکیل شده. این هم قطعی از معجزاتی بود که شما میتونین در کل اینجا پیدا بکنین. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد لله رب العالمین.